میکنم اطلاعات بسیار مهمی رو دریافت کردیم. جالب بود صحبت هایی که سخنان اصلی انجام دادن و معلومه که همطوری که رفیق یاسمین توضیح دادن ما با کسی طرف هستیم که از نادر افرادی است که پیگیر مسئله به این مهمی هستند در بین رفقای اسرائیلی و خوشحالم که در چنین جلسه حضور دارم که ایشون هم هستند. چند تا نکته در رابطه با صحبت هایی که داشتن به نظر من در مورد اینکه اسرائیل نسبت به اشغال دوباره غزه به این راحتی بتونه تصمیم بگیره و بخواد واقعا به صورت گذشته اشغال بکنه و اداره بکنه با مردمی که اونجا هستن، من میخواستم نظرشون رو بپرسم، به ویژه اینکه فکر میکنم تجربه گذشته و توانایی دستگاه های اطلاعاتی اسرائیلی از اینکه برداشتن شعار نابود کردن حماس یک در واقع اشتباه بزرگیه که بی خودی بهش هم دامن میزنن. این هدف این نیست، هدف همونطوری که صحبتشو کردن دوست سخنران بیشتر جنبه مجبور کردن فلسطینی ها به فرار هستش و این خیلی مهمه، اما فرار به کجا؟ برای مصر با توجه به هم مصر و هم اردن با توجه به تجربه تاثیرگذاری حضور این مشکل آوارگان که انسان هایی هستند مدام به فکر بازگشت و به فکر احقاق حقوق خودشون هستند، در گذشته همیشه برای دولت های به اصطلاح پذیرای اینها همونطوری که میدونیم مثل تجربه اردن و سپتامبر مشکل ساز هست، به ویژه برای مصر و شرایطی که در واقع قدرت نفوذ حماس و اخوان المسلمین، رابطه حماس و اخوان المسلمین که این امر رو بسیار بسیار حساس‌تر می‌کنه. بنابراین من فکر می‌کنم اگر هم اسرائیل هدفی داشته باشه برای اینکه وایس پای بیرون راندن فلسطینی‌ها از اینجا و از این منطقه، در واقع ممکنه بیشتر در دراز مدت باید به فکر این باشه که اروپایی ها کمکش بکنن. برای اینکه صحبتش هم در آغاز بود که ما شرایط انسانی داخل گیومه رو برای شما فراهم میکنیم که اروپایی ها و کشورهای به اصطلاح غرب بپذیرن هر کدوم یک تعدادی از شماها رو که میتونید برید و اونجا زندگی بهتری داشته باشید. خب این خواب و خیالی بیش نیست، نشون داد روند امور همونطوری که دیدیم وقتی که اولین بمباران در رفح علیه مراکز آنوروا شروع شد، مردم غزه، مردم شمال غزه دیگه فهمیدن که ایستادن حرف اول رو باید بزنه و تلاش کردن که برگردن و الان ما میدونیم که ترجیحشون این است توی خرابه ها و ویرانه های خودشون بمباران بشن و کشته بشن، قتل عام بشن و دوباره اون تجربه نکبت رو نداشته باشن. امروز غزه در شرایطی هست که با توجه به جنایات آشکاری که اسرائیل کرده، افکار عمومی بین المللی بهش کمک میکنه که تحمل این خسارت رو، تحمل این کشتارها رو داشته باشه ولی تن به خروج از سرزمین خودش رو نده و تجربه نکبت جدید رو نداشته باشه. من میخواستم سوالم این بود که
با چه به اصطلاح استدلالی ایشون فکر میکنن که اسرائیل ممکنه موفق بشه این کار رو بکنه. این یک بحثه. بحث دیگه اینه که بسیار تلاش میشه که ایران یا به اصطلاح محور مقاومت رو از این که از چنین چیزی از برنامه 7 اکتبر خبردار بوده باشه بری بکنن. مهم نیست که جزئیات به اصطلاح برنامه رو بدونن، ولی این که از این وضعیت ساکت گرد مرگ پاشیده شده بر روی مسئله فلسطین باید بیرون بیان، این پروژه یک پروژه واقعی و هر روز باید انتظار اینو می داشتیم. من وقتی که به این روز فکر میکنم یک بار دیگه برمیگردم به سال 1973 و موقعی که فلسطینی ها حس میکردن با نتایج جنگ تحریکی که اون موقع عرب ها کشورهای عربی بهش میگفتن جنگ آزادی بخش یا تحریری و جنبش های در واقع مترقی در منطقه بهش میگفتن جنگی که برای تحریک سازش، یعنی به راه انداختن جنگ، برای به راه انداختن ماشین سازش و به اصطلاح صلح بورژوایی، صلحی که بین در واقع دشمنان مشترک مردم منطقه یعنی حکومت‌های ارتجایی حاکم بر کشورهای عربی، دیکتاتوری‌های حاکم بر کشورهای عربی و حکومت اشغالگر صهیونیستی هستش که شکل گرفته، و اونجا یک ایده عملیات انتحاری به وجود به اصطلاح به ذهن فلسطینی‌ها رسید و تا جایی که من یادم هست تقریبا مسابقه گذاشتن با هم دیگه برای اینکه این ایده رو، یعنی امنیتی رو که اسرائیل فکر میکرد برای مردمش به وجود آورد رو به هم بزنن. این عملیات 7 اکتبر تقریبا چیزی شبیه اونه، با توجه به اطلاعاتی که هست در زمینه این که حماس وقتی حکومت رو به دست گرفته و مسئولیت‌های اداره غزه رو به عهده داشت و در زمینه‌های مختلف تو شؤون مختلف زندگی مردم دخالت می‌کرد و ناتوان بود از حل مشکلات اقتصادی و اجتماعی مردم و مردم هر روز بیش از پیش از او دور می‌شدند یا در مقابلش قرار می‌گرفتند و سرنوشتی مثل سرنوشت حکومت در واقع محمود عباس رو در آن سو در طرف کرانه غربی داشت بهش میرسید، در واقع هل داده شد به این ترتیب، چون اسرائیل اون رو در واقع فریب داد با چی؟ با نزدیک به 15-16 هزار اجازه کار یا اجازه به بردگی گرفتن کارگرای غزه که میرفتن توی اسرائیل کار میکردن و عملا با این چیز در واقع با این کادو، یک کادوی زهرآلود، شرایطی رو فراهم کرده بودن که اصلا بلوکاژ مطلق بود، تمام زمینه های اصطلاح تولیدی در غزه نابود شده بود و اقتصادش مستقیما به اون طرف، یعنی به داخل سرزمین های اسرائیلی وابسته شده بود و این وضعیت اصلا برای حماس امکان پذیر نبود. این که در واقع از این بحران و از این بلوکاژ در بیان بیرون موضوعیه که به نظر من همه دستاندرکاران یا بازیگران اون چیزی که به اصطلاح محور مقاومت هستش همه روش توافق داشتن و این بلوکاژ رو باید یه جوری میشکستن برای اینکه به یه راه حلی برسن، برای اینکه به یه تغییری در وضعیت برسن. منتها واقعیت اینه که مثل همیشه با یک نیروی روبرو هستن، دشمنی روبرو هستن که مثل خودشون اون هم
همه مرزهای به اصطلاح بین المللی رو برای به اصطلاح رعایت قوانین زیر پا میذاره و در واقع میشه گفت این نظریه که ظاهرا توطئه به اصطلاح با نظریه توطئه به اصطلاح خیلی نزدیکی داره، اطلاع داشتن دولت اسرائیل یا دستگاه های امنیتی اسرائیل از اینکه واقعا یک امر خطیری داره اتفاق میفته از یک طرف، و از طرف دیگه اینکه منتظر این امر خطیر بودن که بتونن ازش استفاده کنن. اینکه آیا واقعا اونها میدونستن یا حماس تصور میکرد که موفق میشه در این ابعاد ضربه بزنه به در واقع اتوریته و اقتدار دولت اسرائیل زیر سواله. یعنی من فکر نمی کنم به این اندازه تصورشو داشت که ممکنه یک همچین ضربه بزرگی رو بزنه، ولی واقعا اون کاری رو که کرد صرف نظر از اون جنبه های جنایتکارانه که همه ما در واقع متفق القول هستیم روی رفتار حماس، اما به نظر میرسه که در یک امر موفق بوده و اون این که مسئله فلسطین رو که داشت خاک میخورد از زیر خروارها خاک در آورد بیرون و گذاشت روی میز افکار عمومی بین المللی. و من فکر میکنم که خود این عملیات و که در واقع بخش مهمی از مردم اسرائیل رو نسبت به اون وعده هایی که بهشون داده شده که ما با قدرت نظامی میتونیم مسئله رو حل بکنیم مورد تردید قرار میده، در برابر حکومت در دراز مدت قرار میده، و از طرف دیگه جامعه جهانی رو میبره روی این که دوباره با این مسئله به صورتی دیگری چیز بکنه. اینجا یک حسنی که این وضعیت داره اینه که اون توافق نامه پوشالی اسلو برای همیشه به نظر من به گور سپرده شده، دیگه کسی جرئت نمی کنه راجع به اون صحبت بکنه. بنابراین باید همونطوری که رفیق سخنران اصلی مطرح کردن، باید به این ایده فکر کرد، حتی اگر یعنی دور از دسترس به نظر برسه، به راه حل اصلی فکر کرد که تمام نیروهای چپ و کمونیست‌ها از اول بهش فکر میکردن، یک در واقع دولت دموکراتیکی که بتونه مردم فلسطین و یهودیان، مسلمان‌ها یا همه باشندگان در این نقطه بتونن با هم زندگی بکنن، اگرچه دور از دسترسه، ولی میشود از ایده دو دولت برای به عنوان پایه اصلی برای رسیدن به اون هدف استفاده کرد. من فکر میکنم که این موضوع رو باید در واقع یکم بیشتر باز کرد و وگرنه خیلی خامندیشان است که آدم فکر کنه که اسرائیل خبر نداره که در دل مردم فلسطین چی میگذره، و در واقع این که در قرن 21 بتونه یک جریان استعماری ملتی رو از سرزمین خودش با زور بیرون بندازه، این یک امر بسیار به نظر من امکان ناپذیریه. مردم فلسطین این ظرفیت رو دارن که بازسازی بکنن خودشون. متاسفانه هرچند که امروز در واقع رهبریش با یه جریان ارتجایی هست، ولی واقعیت اینه که جوهر آزادی بخشی از استعمار و از اشغالگری این چیزیه که این مردم رو در اونجا حتما نگه میداره. ممنونم از اینکه فرصت دادین صحبت کنیم. پس خیلی ممنون حماد عزیز. فکر کنم نکات خیلی مهمی رو اشاره کردی. من ادامه میدم چون من صحبت‌های مفصلی با موشه داشتم در این
دو ماهی که از این واقع گذشته و ما به هم برای این برنامه و حالا شاید برای برنامه بعدی استفاده کنیم صحبت مفصلی داشتیم با اوی شلاین که دانشگاه آکسفورد و همطور که میدونید از تاریخ نویسان و منتقدین تاریخی دولت اسرائیل و او هم یهودی الاصل ولی مفصل در این رابطه نوشته و یه مصاحبه صدا داشتیم که من ترجمه نکردم چون وقت خیلی کم بود و وقت زیادی بود این کاری که در رابطه با موشه انجام دادیم. به نظر من و در نتیجه اون چی که میگم نظر این دو متخصصه نه نظر خودم چون نظر خود من محدوده، من آشنایی کافی ندارم به اندازه شما حماد عزیز یا به اندازه هیچ کس دیگه اطلاعات ندارم. نظر این دو اینه که اصلا کل این بحث از بین بردن حماس چرته، بی خوده، چنین چیزی اصلا امکان نداره. جالبه که یه هفته پیش آقای مکرون که معمولا جزو نیروهای ارتجاییه و صحبتهایی که میکنه هم خط با ایالات متحده اتحادیه اروپا و بقیه است، او هم همچی چیزی گفت. گفت این جنگ، اینی که میگن ما میخوایم حماس رو شکست بدیم یعنی چی؟ 10 سال این جنگ بخواد طول بکشه، 20 سال بخواد طول بکشه؟ طبیعیست حماس جریان مترقی نیست، ارتجایی، همطور که به درستی اشاره کردید روش به اخوان المسلمین برمیگرده. سابقه تاریخیش اونگونه که موشه مخاور مفصل گفته و نوشته به این برمیگرده که اسرائیل برای تضعیف جریانهای سکولار و چپ در اپوزیسیون فلسطینی اگه بخواید دست و پای حماس رو یه زمانی گرفت، حالا فرانکشتانی شده که تصورش رو نمی کرد. ولی اون موقعی که مشکل اصلی اسرائیل جبهه خلق برای فلسطین بود، فتح بود، جریانهای غیر مذهبی بود، در دوره جنگ سرد، در دوره که ایالات متحده فکر میکرد راه پیشبرد این نوع موقعیت ها تقویت جریان های اسلامی بر علیه جریان های چپ و سکولاره، اسرائیل حسابی کمک کرد به حماس برای دست و پا گرفتن. و همونطور که میدونید و اینجا جالبه که یکی از نمایندگان محافظه‌کار دولت بریتانیا چند هفته پیش به ما یادآور شد در پاسخش به ریشی سوناک که حتی در 2019 نتانیاهو داره از حماس دفاع میکنه به این مبنا که تقویتش باعث، در یه صحبت خصوصی با حزب لیکود، تقویتش باعث تضعیف جبهه خلق برای فلسطین، فتح و غیره خواهد شد. و حتی به روشنی میگه که هرچی اینو تقویت کنیم امکان پیشرفت فلسطینی ها کمتر میشه. در نتیجه کاملا درست میگید شما، شکست دادن حماس داستانه. مسئله اصلی اون چیزیست که موشه مخاور و اوی شلاین در دو بیان مختلف مطرح میکنند. موشه مخاور میگه اثنیک کلنزینگ، پاک کردن نژادی. اوی شلاین میگه جنوساید، نسل کشی. و جالب اینه که فرزند آقای مخاور که وکیل حقوق بشره، دانیل مخاور، میگه که از نظر حقوقی اون چیزی که الان داره در فلسطین اتفاق میفته نسل کشیه، جنوسایده. من نمیخوام وارد جزئیات این بشم ولی بحث جالبیه که الان بخش زیادی در بریتانیا از مدافعان جنبش فلسطین مشخصا در میان یهودی الاصل های ضد صهیونیست که خوشبختانه
در بریتانیا و ایالات متحده تعدادشون بیشماره. واقعا میشه گفت تظاهرات که میری تعداد اینا از عرب، از پاکستانی ها، از همه بیشتر یهودی و لست های ضد صهیونیسته. اینها بحثی که بین خودشون هست اینه که آیا این نسل کشیه یا پاک کردن سرزمین فلسطینه، که البته در نهایت میشه گفت نتیجهش یکیه، ولی به نظر من مسئله شکست دادن حماس نیست. ارتجایی هست، درسته، همه اینها درست. از نظر مصر به درستی اشاره میکنیم. مصر، من در سوالم از موشه مخابر هم مطرح کردم، مصر به نظر من دنبال این نیست که یک نفر فلسطینی رو راه بده، نمیتونه. همه این کشورها نگران آینده سیاسی خودشون هستند. شما تصور کنید برای ژنرال سیسی که محبوبیتی در مصر نداره، یه شرایطی پیش بیاد که صدها هزار فلسطینی وارد مصر بشن یا وارد اردن بشن. این پادشاه اردن هاشمی گویه شب و روز خواب نداره، چون میدونه موقعیت خودش در خطره. حالا بیاد یه عده فلسطینی جدید وارد کنه، یعنی موقعیت خیلی واضحیه در این که هیچ کدوم از اینها نمیخوان حتی یک فلسطینی بپذیرن. ولی فراموش نکنید که این کشورها، هم جنرال سیسی، هم پادشاه اردن، هم همه اینها، به نظر من حتی دولت لبنان با این حزب الله فاسد، فاسد از نظر اقتصادی، از اونجا که حزب الله آنچنان در روابط اقتصادی سرمایه‌داری لبنان درگیر شده که در موقعیتی نیست که اگه بخواید موضع رادیکال بگیره. شنیدی چی گفت موشه در رابطه با نفت جنوب لبنان، شمال اسرائیل؟ به توافق رسیده با اسرائیل، در نتیجه از اینها معجزه‌ای بر نمیاد و اینها همگیشون دشمنان مردم فلسطین هستن. من چند وقت پیش ویدیوی دیدم، فکر کنم رفیق تراب پخش کرد، حالا خودش میتونه توضیح بده، از جورج حبش. جورج حبش در این ویدیو عالی میگه، یعنی واقعا بهترین نقل قولیه که من از هیچکی در رابطه با فلسطین شنیدم. میگه اگه کسی مدافع در کشورهای عربی، مدافع مردم فلسطینه، خلق فلسطینه، باید در درجه اول علیه حکومت کشور خودش وارد مبارزه بشه، انقلاب بکنه. و عجب حرف مترقی است در قرن 21، سالها پس از عمر حبش، که من حتی در موقع عمرش جز به فالوورهاش نبودم، اونجوری که حماد عزیز آشنا بود باش و خوب میشناختش، من دورا دور دنبال میکردم، ولی راستشو بخواید خیلی اهمیت نمیدادم به حرفایی که میزنه. ولی عجب حرفی که اگر الان هر کسی، و من اضافه میکنم بر این در ایران، اگر کسی مدافع خلق فلسطینه باید بر علیه حکومت خودش مبارزه بکنه. نگاه بکنید به این جمهوری فاسد اسلامی که مدعیست محور مقاومت، و دیدیم محور مقاومتش چی بود، یک قدم بر نداشته، یک قدم. و علاوه بدتر از اون، آنچنان مسئله اسرائیل و فلسطین رو لوس کرده که شرایطی نیست که ما یه تظاهرات جدی درست حسابی در تهران یا شهرهای بزرگ ایران ببینیم. این همه کشورهای دیگر رو نگاه میکنید، مصر رو نگاه میکنید، عربستان و هر کشوری رو در منطقه نگاه میکنید، تظاهرات گسترده‌ای هست در دفاع از خلق فلسطین. اینها جوانان ما رو ضد فلسطینی کردن، خودشون هم هیچ
غلطی نمی کنن. واقعا میشه گفت هیچ غلطی نمی کنن. از این آبروریزی بالاتر هست برای ملت ایران که در این روز احتیاج خلق فلسطین به هماهنگی و حمایت کشورهای منطقه کاری صورت نگیره. و در نتیجه حرف جورج هبش عالیست، راه حمایت از خلق فلسطین مبارزه انقلاب علیه کشور خودتون. یه نکته دیگه تو را حماد عزیز گفت که خیلی مهمه و اونم موقعیتی که حماس درش قرار داشت. من فکر میکنم همه قبول دارن که حالا جدا از این که چی پیش بیاد و ما نمیتونیم کشته شدن 20,000 نفر در غزه رو به این سادگی ازش بگذاریم. بالاخره 20,000 فلسطینی جانشون از دست دادن و در این رابطه البته که اسرائیل مقصر اصلیه، ولی حمله 7 اکتبر رو هم نمیشه فراموش کرد. من قبول دارم که نه فقط حماس، که فقط یک جنبش اخوان المسلمین ارتجاعی تروریستی نیست، بلکه پایگاهی داره. چه ما خوشمون بیاد چه نیاد، در فلسطین پایگاه داره و این پایگاه ریشش در اینه که کار اجتماعی میکنه، کار خیریه میکنه، کار بهداشتی میکنه. الان میبینید هر بار که تعداد کشته ها رو مطرح میکنه که روزنامه های پزشکی بریتانیا تأکید کردن تعداد دقیق و درستیه، این نوابق صهیونیست در تل‌آویو مطرح میکنن که این ارقام معلوم نیست درست باشه چون وزارت بهداشت غزه زیر دست حماسه. خب البته که وزارت بهداشت منطقه غزه دست اینها بوده، ولی در کنار این اینها کار بهداشت میکردن، کار اگه بخواید اجتماعی میکردن، البته که مترقی نیستن. ولی این درسته و فکر میکنم حماد به نکته بسیار دقیقی دست گذاشت. این درسته که بعد از حمله های مکرر به کرانه باختری، بعد از حمله های مکرر این دولت جدید اسرائیل که دولت ارتجاعی است، دولت سوپر ارتجاعی است، یعنی راست‌ترین عوامل صهیونیست و ضد عرب نژاد پرست در درونش هستند. همونطور که میدونید تا ماها مردم لیبرال و غیر صهیونیست 100% در اسرائیل تظاهرات علیه اینا میذاشتن. درسته که در چنین شرایطی حمله به مراکز اسلامی مثل مسجد الاقصی غیره شرایطی به وجود آورده بود که شاید نه فقط حماس، فلسطینی ها چاره ای جز دست زدن به 7 اکتبر نداشتند. ولی من فکر میکنم این سوال همچنان باقی است که آیا قیمتی که پرداخت شده و جان 20,000 نفر فلسطینی و این پاکسازی منطقه‌ای که اسرائیل در پیش داره نتیجه درستی بوده، نتیجه مناسبی بوده؟ و من فکر میکنم در مقاطعی شاید خود حماس فکر نمیکرد، فکر میکرد با گرفتن گروگان مانع از این خواهد شد که این درصد بالا، این خرابی گسترده، این داغانسازی کل مناطق غزه اینجور پیش بره. ولی میگم باز راجع به این بحث های گوناگونی هست. و در نهایت این که این بحث اوزو که خیلی همچنان پیداست گاهی این بر اونور مطرح میکنن، واقعا میشه گفت که به گور سپرده شده، یعنی هیچ چیز دیگه راجبش نمیشه گفت. و جالب اینه که حتی الان مثلا میبینیم که روسیه، چین، فرانسه، انگلیس، دولت ها به اصطلاح
این قضیه دو دولت رو مطرح میکنن. ماشه مخوفر خیلی درست و دقیق میگه این هیچ موقع دو دولت نبوده، یه دولت و یه چهارم دولت بوده که اون یه چهارم مثل پیتزاخورها همینجور داشته کوچیک و کوچیکتر میشده، تبدیل شده بوده به یه سری نقطه های بنتوستان مانند در مناطق مختلف که واقعا خنده داره، اصلا به اینا نمیشه گفت منطقه درست. من خیلی پرحرفی کردم کامبیز عزیز، نوبت شماست. ببخشید من میخواستم میگم چند نفر قبلا سوال داشته. ببخشید من ندیدم. آره اوکی بله. اجازه بده چون من گفتم پس ایشان صحبت کن، اوکی بعد بله. شما همه سوالا رو مطرح کن لطفا. سیامک عزیز بفرمایید، فکر کنم بتونید آن میوت کنید و میتونید آره ویدیوتون هم میتونید باز کنید. آره الان میخواین من این سوال رو مطرح کنم یا اینکه رفیق کامبیز؟ نه نه رفیق کامبیز لطف کنن بفرما. کامبیز عزیز شما بله. بفرما بعد من از شما میکنم. بفرما ویدیو هم باید باز باشه، اجازه بدید من مطمئن بشم. الان صدای من میاد؟ صدای شما هست و ویدیوتون هم میتونید باز کنید اگه میخواید. اگه نه بفرمایید. سلام علیکم، خیلی ممنون از صحبتتون و صحبت هم رفیق شیبانی هم رفیق سخنران اصلیم. من یه نکته ای رو فقط میخواستم تذکر بدم که تو ذهن من اومده، سوال نیست، یه نکته ایه که به نظرم میاد که با اینکه صحبت امروز خیلی دقیق راجع به مسائل سیاسی و شکل پدیداری این وقایع هولناکی که داره الان اتفاق میفته توی غزه و کشتار مردم بیچاره فلسطینی به دست نیروهای اسرائیلی، امروز بحث رو اونا متمرکز بود، من میخواستم فقط یه نکته ای رو اشاره کنم که به نظر من یه بُعد ساختاری داره که مربوط میشه نه به سیاست و اینا بلکه به جنبه، یعنی مشکلاتی که سرمایه‌داری امروز اینجور باهاش مواجهه. و به نظر من این جنبه مسئله اینه که با افت نرخ سود سرمایه‌داری مواجه میشه با یه مشکل لاینحلی که چیکار کنه. از طریق انباشت عادی سرمایه ممکنه که اولا گردش سرمایه مختل شه، یعنی اینقدر نرخ سود پایین باشه که برای سرمایه‌دارا سودآور نباشه که دوباره سرمایه‌شون رو برگردونن به طول. در ثانی ممکنه که این مشکل اینا رو مواجه کنه با اینی که دنبال آلترناتیوهایی بگردن بر این که این نرخ سود کاهش یافته رو که مجبورن از طریق افزایش نرخ سود جبرانش بکنن و از راه های دیگه جبران بکنن، و یکی از بهترین این راه ها برگشتن به مکانیزم های انباشت بدویه، یعنی از یه طرف قتل و غارت که منجر بشه به بی خانمون کردن تولید کننده های مستقیم و تبدیل اونا به پرولتاریا، یعنی اینقدر وضع بد بشه که اونا تحت هر شرایطی حاضر باشن نیروی کارشون رو بفروشن زیر ارزش باز تولید نیروی کارشون. در ثانی جمع‌آوری یک عالمه ثروت تو دست، یعنی همون اموال بی خانمون شده ها، تو دست یه قشر نازکی از سرمایه‌دارا که بتونن این سرمایه‌دارا از این به عنوان جبران اون نرخ سود افتاده شده استفاده کنن. بنابراین من فکر میکنم این قضیه اولا یه جریانی جهانیه، حالا به وحشیانه ترین و کثیف ترین شکلش تو جمهوری اسلامی و اسرائیل
خودش رو نشون میده، ولی جاهای دیگه هم همینجوریه. شما الان نگاه کنید عربستان سعودی سالهای ساله داره با یمن همین کارو میکنه، نمیدونم هر جای دنیا که شما برین میبینین همینجوریه. هر کدوم از این کشورها و هر کدوم از این بخشای طبقه حاکم، طبقه سرمایه‌دار، بر این که نرخ سود تنزل یافتهشون رو بتونن یه جوری جبران بکنن، افتادن به جون یه جای دیگه که کوچیک‌تره میشه غارتش کرد. حالا یا یه منطقه توی خودشونه، مثلا اسپانیا افتاده به جون باسکا، یا مثلا یه کشور دیگه است مثل عربستان سعودی که افتاده به جون یمن، ترکیه به جون کردا میفته، هر جای دنیا رو که روسیه به جون اوکراین افتاده، هر جای دنیا رو که نگاه کنی سرمایه داری تقریبا داره یه روش رو نشون میده، یعنی برگشته به مکانیزمای انباشت بدوی. و این یه پروسه‌ایه که به تصور من هر چند وقت یه بار که سرمایه داری میره تو بحران، یکی از راهایی که با بحران بتونه مواجه بشه همین قضیه از یه طرف قتل و غارته و از یه طرف هم جمع کردن ثروت توی دستمون. الان افغانستان هم که نگاه کنیم بیسیکلی فقط لاجیکی که میشه براش توضیح داد اینه، وگرنه خب اینا رفتن اونجا و بعد از یه مدت هم دادن دست خود طالبان، به نظر یه جوک خیلی شومی میاد، ولی اینطور نبود. یعنی خود جنگ قایت و نه اینی که اون یه وسیله ای بود برای اینکه به یه چیزی برسه. خیلی ممنون از فرصتی که دادین سوالم کنم. خیلی ممنون. من یکی دو سوال دیگر رو هم میذارم بعد با اجازه پاسخ میدیم به همه. با پوزش از دوست عزیزی که گویا نوبتی هم مدتی است در نوبت بوده، اجازه بدید من پیدا کنم. 1960-94 بفرمایید، نوبت شماست. با اجازه دید من بفرمایید، شما باید الان بتونید میکتون رو باز کنید و اگه خواستید ویدیو رو هم باز کنید هر جوری که خواست. ۱۹۶۴ اگر لطف کنید خودتون رو، من شما رو باز کردم که بتونید هم صحبت کنید هم ویدیوتون رو باز کنید. الان هر دو بازه، اگر صحبت کنید بکنم. صدای منه دارید؟ صدا هست، بفرمایید. خیلی ممنون. متشکرم. من مقداد صبوری هستم. خیلی کوتاه میخواستم در ارتباط با صحبتهایی که هم سخنان اصلی داشتن و هم شما نسبیل بزر و همچنین آقای حماد شمالی. ببینید به نظر من چیزی که توی بحث ها کم بودش در رابطه صحبت نشد در رابطه با جریاناتی که خودشون رو چپ میدونن در فلسطین بحث خاصی صورت نگیرد. بعدم من چون اون جریاناتی که هستن مشخصا پی و دیر پی که شناخته شده هم هستن خودشون رو همونجور که میدونید جزء محور مقابل می‌دونن، به خصوص که از رهبریش که دفتر سیاسیش گرفته کنید که مرکزیش گرفته همش خودش رو جزء محور مقاومتی که به رهبری رژیم سرمایه‌داری مرکزیه می‌دونن و توی مقاطع مختلف هم همونطور که بازم مطمئن هستید
مبهم کردن دفاع از مثلا خانم اجازه بعد از کشته شدن سلیمانی توسط آمریکا در اینجا مشخصا شما به سخنرانی ویدیویی ملاحظه توجه میکنید در اینجا صحبت از این میکنید که ببخشید من وسط حرف شما، ولی صدا ضعیفه و قطع و وصل میشه. نمیدونم میشه یک کمی بهترش کنید، چون نمیشنون دوستان، تو تکستم دارن مینویسن که نمیشنون. بفهم الان بهتره. الان متشکرم. من داشتم در ارتباط با نیروهای خودش رو چپ میدونن در فلسطین، به خصوص پی داشتم صحبت میکردم که موازی که این جریانات دارن و خودش رو جزء نیروهای محور مقاومت میدونن و بارها هم این رو به صورت علنی و سریان هم مطرح کردن. مثال اگر توجه بکنید میبینید که خانم میناخانه بعد از کشته شدن سلیمانی توسط آمریکا میبینید که در یک ویدیوی مطرح میکنه که سلیمانی مثلا رهبر مقاومت و ما و فرزند فلسطین و ما انتقام این فرزندمون رو از صهیونیست‌ها و امپریالیست‌ها می‌گیریم. حالا بحثی که در اینجا هستش می‌بینیم که در رابطه با این نه تنها بعد از 7 اکتبر، قبل از 7 اکتبر هم این جریانات چپ خودشون رو چپ می‌گیرن، به عنوان مثال پی‌اف‌پی یا دی‌اف‌پی در اون همونطور که من دیدم خودشون رو جزو نهادهای مقاومت و مدافع و همچنین از رژیم جمهوری اسلامی حمایت میکنن و در لبنان که عملا دفتر سیاسیش و کمیته مرکزیش رو در بیروت عملا میبینیم که تحت حمایه حزب الله هستش و همکاری مستقیمشون در با جریانات ارتجایی مثل حماس و جهاد اسلامی در فلسطین هم که زبانزد عام هستش به خصوص در غزه. در این عملیات 7 اکتبر هم کاملا هماهنگ شرکت داشتن در این عملیاتی که صورت گرفت. با توجه به این مسئله من فکر میکنم که میخواستم نظر دوستان و رفقا رو در رابطه با جریانات خودشون چپ بگیرن، جریانات فلسطینی که خودشون چپ بگیرن رو اگر هم تمام داشتی مثلا بحث بگیرن. متشکرم. خیلی ممنون. میبخشی بعضی جاها صدای شما روشن نبود، ولی فکر کنم جنبه کلی رو گرفتیم. یک سوالی هست، من اینو میخونم چون به نظر من خیلی شبیه صحبتی است که کامبیز، تا حدودی شبیه به صحبتی است که شاید کامبیز عزیز مطرح کرده، و بعد سعی میکنیم جمعاً جواب بدیم. دوستان رفقایی که میخوان دست بلند کنن لطفاً، یا اگه نمیتونن دست بلند کنن در چت بنویسن تا ما بهشون نوبت بدیم. سوالی که مطرح شده اینه که از اتحاد فعالان کمونیست. سلام رفقای گرامی، من یک پرسش عمومی دارم. اساساً ارتباط این جنگ ها را در این عصر با سازوکار مناسبات سرمایه‌داری چگونه می‌بینید؟ کوتاه بیان کنم. یک دید این است که هنگامی که سرمایه دچار بحران ساختاری یا همان
از سرگرایش نزولی نرخ سود می شود، خب یکی از راهکارها از جانب سرمایداری زدن معیشت طبقه کارگر و همه طبقات فرود دست است و چیز دیگر از بین بردن نیروهای مولد و نهایتاً به راه اندازی مجدد انباشت سرمایه در این کشورها با نرخ بالای استثمار. امروز سرمایداری با راه اندازی جنگ ها این کارها را بهتر و ارزانتر انجام می دهد. این دید چقدر می تواند جنگ غزه، اوکراین، افغانستان و جاهای دیگر را توضیح دهد؟ و دید دیگر هم بیشتر جنگ های امروزی را بر سر قدر قدرتی تعدادی از کشورها و تقابل سرمایه هایی چون چین، روسیه و امریکا و در کل ناتو می‌بینیم. من در غیاب سیامک عزیز، دوستان ادمین عزیز، اگه کسی دستش بلنده بگید، اگر نه من سعی میکنم راجع به این مسئله یه توضیح نظر خودم رو بگم. این نظر طبعا فردیه و امیدوارم زمین ساز بحث های دیگه باشه. دستی رو بالا نمیبینم، درسته دوستان؟ بهروز رضوانی هم دستش بلنده. اجازه بده من این رو بگم، بعد شما به بهروز عزیز وقت میدیم اگر اجازه بدیم. ببینید، این تعبیر که الان سرمایه‌داری دچار بحران کاملا درسته و اینی که هر کدوم از این جنگ ها نه فقط مسئله استثمار گسترده تر طبقه کارگر رو به وجود میاره و زمین ساز سرکوب مبارزات طبقاتی هیچ شکی نیست، و اینی که اگه بخواید زنده کننده برخی اقتصاد هاست. اقتصاد در دوره بحران احتیاج به اقتصاد جنگی داره، war economy، و اقتصاد جنگی رو ما راحت میبینیم. وقتی شما بخواید اسلحه‌های زیاد هم به اوکراین بفرستید هم به اسرائیل بفرستید، خب صنایع نظامی تولیدش بالا میره. وقتی تولیدش بالا بره میتونه خود این به نوعی اقتصاد رو به حرکت بیاندازه و هیچ شکی رو اینها نمیشه کرد. ولی من فکر نمی کنم بشه فراموش کرد این قضیه رو که با همه تصورها و به نظر من در مواردی توهمها راجع به قدرت‌های چند قطبی امپریالیستی، ما همچنان در دنیای زندگی میکنیم که یک قدرت، یک هژمونی اقتصادی، دفعه پیش هم مفصل راجبش صحبت کردیم، گاهی تکراری این حرفا، ولی یک قدرت، یک هژمونی اقتصادی، نیروی دریایی، نیروی اتمی، اگه بخواید سرمایه بالا و مشخص‌تر از اون ارز جهانی رو در اختیار داره. و در حال حاضر نه روسیه چنین چیزی رو داره، نه اوکراین رو داره، نه افغانستان داره. چین و ایالات متحدن که در دو وجهه این قضیه قرار دارن، و ایالات متحده همچنان نیروی برتره. چین هنوز خیلی فاصله داره برای این که بتونه برسه، ولی میرسه. و این رقابت، رقابت چین و ایالات متحده برعکس رقابت بریتانیا و ایالات متحده در پایان جنگ جهانی دوم، که اگه بخواید انتقالی دوستانه از یک هگمون به هگمون دیگر بود، در موقعیت متفاوتیه. و در نتیجه ما شاهد این خواهیم بود که این درگیری ها جنبه هایی از این موقعیت هم، جنبه هایی از این دعوان، و همه شون بی رفت نیستن به این قضیه. من فکر نمی کنم اوکراین رو بشه از این قضیه جدا کرد،
اینی که ابرقدرت در حال توسعه که هنوز میگم فاصله داره با امریکا، چین نمیتونه خوب درگیر بشه به خاطر و به خاطر اینه که دو جنبه داره. یکی اینه که هنوز در موقعیتی نیست که بتونه این روابط رو درست انجام بده، و دیگریش اینه که در منفعتش نیست در حال حاضر که دستش رو باز کنه. به همین دلیل خیلی آگاهانه، خیلی شمرده داره روی این قضیه پیش میره، نه در رابطه با اوکراین خیلی خودش رو انداخت جلو، نه در رابطه با اسرائیل و غزه، ولی پیداست که هیچ کدوم، به نظر من هیچ کدوم اینها رو نمیشه دور دید از اون. یه عده در چپ بریتانیا میگن جنگ اوکراین پروکسی وار بین ایالات متحده و چینی که این رو نمیخواد پروکسی وار بکنه، ولی چاره نداره جز اینکه در حقیقت در یه مقطعی مجبور خواهد شد وارد این درگیری بشه. و ایالات متحده نظرش کاملا مشخصه، میخواد از این درگیری امتیاز اقتصادی سیاسی بگیره و عمر خودش رو با عنوان قدرت هژمون اضافه بکنه. البته میشه گفت که همه این کشورهای سرمایه‌داری پی سود بیشتر هستند، همه این کشورها پی به راه انداختن اقتصاد جنگی هستند، ولی در نهایت هیچ کدوم در موقعیت جدی برای این کار نیستند. اسلحه هایی که اوکراین استفاده بکنه، اسلحه هایی که اسرائیل استفاده بکنه، از صحبت موشه مخوبر واضح بود ولی از مدارک موجود واضحه، از ایالات متحده میاد. صنایع نظامی که الان داره از جنگ های موجود بهرمند میشه سرمایه روسیه اوکراین نیست، سرمایه ایالات متحده است، و واضحه که در کنار اون و در رقابت با اون چین به عنوان کشوری که داره اسلحه های نظامی خودش رو توسعه میده و تولید میکنه، در پی تقویت موقعیت نظامی اقتصادی خودشه، ولی هنوز خیلی فاصله داره با این. به نظر من مسئله واضحه. بهروز رضوانی عزیز شما بفرمایید، من بعد وقت میدم. دوستان عزیز لطف کنن وقت بگیرن، هم میتونید ویدیوتون رو باز کنید هم میتونید صحبت کنید. بفرمایید. بله خیلی ممنون، سلام عرض میکنم، خسته نباشید و ممنون از تهیه این برنامه، همچنین سلام و سپاس از رفیق موشه مخوبه. رفقا من یک سوال دارم و یک نکته. سه روز پیش در یکی از کانال های یوتیوب نوشته شد که روسیه در مرز با مرز سوریه و اسرائیل قوا پیاده کرده، یعنی گولان هو، مناطق گولان، نه در اونجایی که قبلا بوده، یه پایگاه دریایی نظامی دریایی داره در تارتوس که نزدیک گولانه اما اونجا نیست، نوشته در گولان هو. سوال اینه به نظر شما این روسیه، اگر این خبر درست باشه، چون بسیاری از اخبار هنوز اینطور درست نیست، اگر این خبر درسته، آیا به نظر شما این برای موازنه قدرت انجام میشه؟ چون نیروهای غربی هم در دریای مدیترانه همه جمع هستند، یا اینی که روسیه اونجا سرباز پیاده میکنه که از این طریق جلوگیری بکنه از باز شدن یک جبهه دیگر از جنگ، یعنی جبهه‌ای که احتمالاً از سمت سوریه و ایران قرار باز بشه که به نظر من هیچ وقت باز نمیشه. این رو لطفاً اگر شما اطلاع دارید از این خبر نظرتون رو لطف کنید. و نکته دیگر اینی که برای من سخته که مسئله 7 اکتبر رو محکوم کنم. ببینید من میتونم ارتجار حماس رو محکوم کنم، من میتونم تروریسم رو محکوم کنم، من میگم تعریف دارم، میگم اینها جزء
ابزار مبارزاتی طبقه کارگر نیستند. اما همزمان ببینیم که اسرائیل هیچ وقت به هیچ دلیلی نیاز نداشته که مردم فلسطین را سرکوب کنه. اسرائیل نیاز به دلیل و بهانه نداشته که لبنان و سوریه و حمله کنه یا اردن رو، همیشه این کار کرده. بنابراین با 7 اکتبر یا بدون 7 اکتبر این کار انجام می شود. اخباری از بعد از 7 اکتبر اومده و این روشنگری هایی هم که شده، این نکته رو نشون میده که بسیاری از اخبار اسرائیل غلط بوده، حتی اونهایی هم که جو بایدن گفته غلط بوده. من هنوز عکس هیچ بچه سربوری در ایران ندیدم، هنوز هیچ زن تجاوز شده رو من ندیدم، امیدوارم هم که اینطوری نبوده باشه، اما هنوز این اخبار تایید نشده. اینا همه پروپاگاندای اسرائیلی بوده تا اینجا. یک مسئله دیگه هم هستش. من تا اونجایی که یاد دارم همیشه ما اینجا فریاد زدیم صنایع نظامی آلمان، پول آلمان همیشه در خدمت جنایات در جهان بودند. با اینی که چندین دهه از ما اینجا فریاد میزنیم، اما میبینیم که همیشه این فعالیت آلمان بیشتر شده، نه تنها کمتر نشده بلکه بیشتر هم شده. یعنی با وجود این که در قانون اساسی آلمان آمده ارسال اسلحه به مناطق بحرانی اکیداً ممنوع است، اما میبینیم که آلمان سلاح ارسال میکنه. و یکی از احزابی که ضد این بود، یعنی حزب چپ آلمان، سال گذشته حتی افرادش گفتن حتی به مناطق بحرانی میشه اسلحه ارسال کرد. خب اگر این طوره، یعنی اینی که یک سری مردم متوهم هستن هنوز و فکر میکنن که میشه از یک طریق دیگری با این مبارزه ضد امپریالیستی، ضد سرمایه‌داری رو پیش برد. اینا متوهم است. اگر این طور هستش، ما به زودی شاهد این خواهیم بود، چون امروز آلمان باز اعلام کرد که ناوگان دریایی آلمان حداقل با 1 یا 2 فریگات به میشن، به میسیون آمریکا خواهد پیوست، میسیون نظامی آمریکا در دریای سرخ برای مقابله با یمنی ها. اگر این طور باشه، اگر ما 7 اکتبر رو بخوایم محکوم کنیم، باید این حملات حوثی ها انصار الله رو هم محکوم بکنیم. اما باز اینم برای من این هم سخته، چون هیچ اتفاق دیگه‌ای در جهان نمی‌افته. انگار همه جا همه خوابن، همه سکوت کردن، همه رضایت دارن و تنها یک سری هستن که می‌جنگن. از یک طرف نمیتونم این نیروی ارتجایی رو ساپورت کنم، اما از یه طرف می‌بینم اینها تنها کسایی هستن که دارن مبارزه می‌کنن. این تضاد واسه من داره بزرگ و بزرگتر میشه. شما لطف بکنید این را قدری باز کنید، شاید من یه مقدار جواب پیدا کنم. خیلی ممنون از شما. دوستان عزیز لطف کنن اگر من ندیدم وقت کسی رو به من بگن، من ممکنه از دست دادم. اگر لطف کنید در چت بنویسید، اگر نه من سعی میکنم. و دوستانی که توی اتاق هستن لطف کنن به برخی از این بحث ها پاسخ بدن. از قیاب من کوشش خودم رو میکنم، ولی نمیخوام تنها کسی باشم که صحبت میکنه. لطف کنید دست بلند کنید. من یاد داشتایی برداشتم و سعی میکنم یکی دو کلمه باز بر اساس نه اونچه که من میدونم، بلکه اونچه که از موشه مخابر شنیدم در چند هفته گذشته و از اوشان شنیدم، برای شما بگم. جبهه جدید جنگ ممکنه، ولی به نظر میاد که روسیه به اندازه کافی در اوکراین درگیره و در نتیجه بعیده بخواد جبهه جدیدی باز کنه، و از این جهت به نظر میاد متاسفانه برای اسرائیل موقعیت خوبه
چرا که درگیری روسیه در اوکراین زمینه نمیگذاره و روسیه مثل هر کشور دیگه در وهله اول منافع خودش رو دنبال میکنه. این محور مقاومت که موشه مخاور با طعنه بهش گفت که خب حزب الله کاری نکرده، ایران هم میدونیم کاری نکرده. البته ایران معلومه چرا کاری نکرده، چون در روزهای بلافاصله بعد از هفته اکتبر بایدن پیغام خیلی مستقیمی برای رهبر جمهوری اسلامی فرستاده که اگه درگیر بشید در این جنگ ما وارد جنگ میشیم با شما. و جمهوری اسلامی که بسیار پراگماتیکه همیشه کوشش اولش اینه که با غرب آشتی کنه، برعکس توهم و تصور اپوزیسیون به نظر من کم اطلاع و گاهی متوهمی که در راست و چپ داره. ما با شرایطی روبرو نیستیم که ایران سوریه وارد این درگیری ها بشن. البته همونطور که موشه مخاور گفت مسئله درگیری حوثی ها جدیه، اینی که چقدر ایران درگیر اینه من یکی شک دارم، ولی خب شاید در غیاب بیعملی فاجعه بار جمهوری اسلامی در مقابله با این کشتار نسل کشی در هم شکستن کل یک منطقه، جدا از این که اصلا حماس کیه، داغان کردن خانه، بیمارستان، مدرسه، محل اجتماع فلسطینی ها در غزه، شاید جمهوری اسلامی به حوثی ها چراغ سبزی نشون داده برای این درگیری ها در مقابله با کشتی ها. ولی پیداست نه جمهوری اسلامی نه سوریه و به نظر من نه روسیه قصد مقابله جدی با حمله اسرائیل به غزه رو ندارن. شما نباید صبر کنید که 20,000 نفر کشته بشن تا اینکه یک کشتی رو مورد حمله قرار بدید. یعنی اگه واقعا مسئله این کشورها دفاع از مردم فلسطین بود، باید هفته اول هفته دوم وارد این درگیری میشن. من خبری رو که شما میگید رو دیدم ولی ادامه از اون رو ندیدم و در نتیجه اگه بخواید مشکوکم در این که کجا میره، ولی شاید من اشتباه میکنم و حتما دوستان رفقایی که بهتر میدونن باید بگن. مسئله آلمان خیلی جالبه. آلمان یکی از ارتجاعی ترین کشورها شده در قبال مخالف دستگیری، اجازه ندادن به صحبت مخالفان اسرائیل غیره. من اصلا فکر میکنم با استثناء ایالات متحده ما جای دیگه نداریم که با این فاجعه روبرو باشیم. خیلی از آکادمیک ها در دو سه هفته اخیر نوشتند که کنفرانس بنا بوده برن، سخنرانی بنا بوده بکنن، لکچر داشتن، حذف شده. علتش هم این بوده که بهشون گفتن که چون شما علیه اسرائیل مطلب نوشتید کنفرانستون، دعوتتون لغو شده. و خیلی جالبه که آلمان این ادعا رو در رابطه با کمک نظامی میکنه، ولی ما میبینیم که همونطور که به درستی خود شما گفتید درگیر روابط نظامی اقتصادی با ایالات متحده جزو جامعه بین المللی است که موشه بهش اشاره میکرد و در این جامعه بین المللی 100% دفاع میکنه از هر سیاست ایالات متحده، در نتیجه جدا از اون نیست. تصادی که در رابطه با حماس میگید تصاد واقعیه و به نوعی شاید خود منم هم همین تضاد رو دارم. یک کسی از اویشلایم که گفتم متخصص خاورمیانه است در دانشگاه آکسفورد ولی خیلی زیاد راجع به اسرائیل و صهیونیسم نوشته، راجع به حماس سوال کرد که آیا حماس بالاخره جریان تروریستی است یا یک سازمان آزادی بخشه. من فکر کنم جوابی که میده جواب درستیه. میگه
حماس نه اینه نه اونه، و اینی که غرب میخواد ما موضع سیاه و سفید در رابطه با حماس بگیریم فرصت طلبی غربه، یعنی این فشاری است که سرمایه داری و امپریالیسم به ما وارد میکنه که بگید خوبه یا بده. هم خوبه هم بده. یه جریان سیاسی است که بخشی نظامی داره، بخش نظامیش کارهای تروریستی میکنه جدا از جنگ رهایی بخش، کارهای تروریستی میکنه و ما لازم نیست از کارهای تروریستیش دفاع کنیم. من هم با شما کاملا موافقم که اتهام ها در رابطه با سربریدن کودکان دروغ محض بود، با اینکه بایدن تکرار کرد و خیلی های دیگه تکرار کردند. در مورد تجاوزها یکی دیگه از سخنرانان به اصطلاح ضد صهیونیست یهودی میگفت که مدرکی راجع به اینها نیست. من میدونم نورمان فینکلشتاین که زیاد راجع به این مسئله کار میکنه اون هم مفصل بر علیه این اتهام حرف زده، ولی در هر صورت من نمیدونم و از اونجایی که نمیدونم میگم که شاید چنین چیزی صورت گرفته، اگر صورت گرفته بسیار فجیعه و باید علیهش موضع گرفت. ولی ما در از یه موقعیت جنگی داریم صحبت میکنیم و در موقعیت جنگی نگاه کنید ببینید که سه اسرائیلی رو ارتش اسرائیل چگونه به قتل رسونده و در چنین مقاطعی مسائل بسیار پیچیده است. همین. سارا محقق عزیز بفرما، شما هستی، اجازه بده هم ویدیوت و هم اودیوت باز بفرما. مرسی. کامجا اونو قطع کن که اکو نکنه. ببخشید یه دقیقه. نه نه من قطع میکنم، اجازه بده. اوکی من فکر کنم درست شد. سارا جان بفرما. یاسم جان اول ببخشید بذاری من قطع. خیلی ممنون از بحث خیلی عالی که برامون امروز آورده بودی. کامجو تو میتونی اگزیت کنی. مثل این کنه میخواین رفیق بعدی صحبت کنه من دوباره بیام تا بتونم مشکل کامیز قطع شد. هم ببخشید یاسم جا، خیلی ممنون از بحثتون، خیلی ببخشید که چقدر بحث خوبی رو آوردین که مسئله مهمی هم هست. من دو تا نکته میخواستم بگم. یکی میخواستم بگم که یکی از رفقا متاسفانه فکر کنم رفیق بهروز بود اسمشون، مطمئن نیستم، گفتن که هیچ کس مبارزه نمی کنه به جز این گروه های اسلامی و اون احساسی که شاید خیلی ما هم داریم که پس در مقابل این ظلم که جلوی چشممون بیرحمانه دارن مردم غزه رو از بین میبرن چی کار باید بکنیم. منتها من خواستم اینو بگم که متاسفانه برای دو سه دهه اخیر یه اتفاق خیلی منفی که افتاده اینه که در سطح جهانی به جای اینکه کمونیستا، انقلابی ها، داعیه دار مبارزه با قدرت های سرمایه‌داری و جنگ و خشونت باشن، مسلمونا اومدن و خودشون رو جا زدن خیلی استادانه و خیلی از کسانی و میدونیم چرا، راجبش باید بیشتر صحبت کنیم، ولی میدونیم چرا با همین نوت اندیشه که خب دشمن دشمن من میتونه انقلابی یا ضد امپریالیست یا ضد این یا ضد اون باشه. این یه مشکل خیلی بزرگیه توی چپ. بچه های ایران وقتی اومدن تظاهرات کردن و فحش دادن به رژیم جمهوری اسلامی و گفتن که نه غزه نه لبنان و بعد یه موقع دیگه تظاهرات کردن و گفتن دشمن ما آمریکا نیست، دشمن ما همینجاست، خامنه ایه، اینایی هستن که هر روز به حق و جان و ناموس مردم تجاوز میکنن و جوابگوی به هیچ کس هم نیستن. اینه که به نظر من ما باید اگر حرفایی بزنیم که
بیمعنی و بیربطه مردم از مردم میرن به دنبال جنبش خودشون. اگر میخوایم واقعا کمک بکنیم، اتحاد داشته باشیم اقلا با مردمی که دارن، میگم جانباز تو خیابون، بچه های 19، 18، 14، 15، مثل انقلاب سالی که 79، باید قطب نمامون درست باشه. ما متحد مسلمونا نیستیم، ما باید بگیم، باید ووکال باشیم که بگیم اینا مثل فاشیستا که اونا میگفتن ما نشنال سوشالیست هستیم، ما پاپولیست هستیم، همه فاشیستا اینو میگن به یه شکلی به یه نوعی. ما باید اتفاقا آگاهانه و ahead of the curve بتونیم جلوی اینا بیستیم و بگیم اینا اون طرف ظلمن، این طرفش کاپیتالیست های معمول هستن که به خود مثلا اسرائیل میگه ما تنها دموکراسی خاورمیانه هستیم. اصلا حکومت آپارتایده، حکومت جنگ و غارته، ولی تونسته یه جوری خودشو تثبیت کنه کم و بیش. حالا خوشبختانه آبروش رفته. و میدونید مثلا توی ایران وقتی ما راجع به این اکسس مقاومت صحبت میکنیم، در ایران مردم از چین و روسیه متنفرن، چون الان به جای آمریکا اونا دارن اونجا غارت میکنن. اونا یه حکومت فاشیستی بیرحم و مال سرمایه رو اونا دارن ساپورت میکنن day in and day out. کیه که وتو میکنه؟ کیه که اروپا هم میکنه؟ البته آمریکا هم میکنه. 40 سال آمریکا هم همینجوری زده توی سر ایران نفت و بیاره پایین. همش پالیتیکسه، برای اینکه سرمایه از طرق مختلف یه عده 1% بتونن در تاپ دنیا زندگی کنن، 99% دست و پا بزنن. و همین، فقط میخواستم بگم که یه چیز دیگه هم این هست که لگسی شوروی استالینی و خروشچفی و و و همه اون که الان هم پوتین، لگسی اونا این بود که اونا یه مدت طولانی جنبش از انقلابی های واقعی گرفتن و هر کی طرفدار بلوک شرق بود انقلابی بود، ولی این به ضرر تمام جنبش های لوکالی بود که تو کشورهای مختلف دنیا اتفاق می افتاد، چون اونها طرفدار انقلابا نبودن، استفاده می کردن برای جنگ قدرت. الان مسلمان ها دارن این کارو می کنن و چین و روسیه هم که هیچ اعتقاد مشترکی عقیدتی ندارن با مسلمان ها، دارن از اونها استفاده می کنن. خلاصه منظورم اینه که ما باید خیلی دقت کنیم به این موضوع. در اسرائیل هم الان همینه، دو تا یا چندین قدرت های مختلف سرمایه‌داری ریز و درش تازه نفس کهنه دارن دنیا رو غارت میکنن. ما باید موضعمون این باشه که مسلمان ها همونقدر غارتگر و وحشی هن که دارن نشون میدن اون جاهایی که تو قدرتن، که یه حکومتی مثل اسرائیل هست، زمین خارن، جهان خارن، جنوساید میکنن. همین میخواستم بگم باید خیلی دقت کنیم که هیچ وقت یه چیزی نگیم که با نیروهای دیگه سرمایه همسو بشیم، برای اینکه میگیم مثلا آمریکا یه مدت طولانیه که ژاندارم دنیاست. خب هست، حالا اگه عربستان سعودی بشه بهتره؟ پول عربستان سعودی بیاد غارت کنه دنیا رو بهتره؟ یمن رو دارن نابود میکنن، اون چرا جنوساید اون نیست؟ چرا راجع به اون حرف نمیزنیم؟ خیلی بیرحمانه است. مرسی. خیلی ممنون. دوستان عزیز، کسی وقت نگرفته، من منتظرم دوستان وقت بگیرم. نمیبینم من نوبتی. اگر دوستان عزیز میخوان صحبت کنن دستشون رو بلند کنن یا توی تکس بنویسن تا نوبتشون باز بشه. من کسی رو نمیبینم، در نتیجه این رو هم جواب من جواب میدم چون کسی نمیبینم در اتاق. ببینید، یه نکته رو نباید فراموش کرد، چه ما بخوایم چه نخوایم، و اونم اینه که روز 7 اکتبر حماس تنها نبوده. تا اونجایی که من میفهمم به یک گفته 5 گروه، به یک گفته 10 گروه درگیر بودن، و البته برای حماس این خودش کمکی بوده، چون بعضی از وقایع فجیع رو میگه من نبودم. من واقعا اینا میدونید مسائلیست که نمیشه، فقط میشه
سپیکولیت کرد، ما نمیدونیم، ما حقایق رو نمیدونیم، من دقیق نمیدونم. یکی از نکاتی که میگه اینه که همه گروگان ها دست خودش نیست. اگه یادتون باشه در روزهای آخر این توقف در به اصطلاح انتقال گروگان ها مطرح کرد که خیلی از تعدادی از گروگان ها در اختیار جریان های دیگه است که درگیر شدن روز 7 اکتبر. در یه جای دیگه من در یه مناظره بودم، خبرنگار اون تلویزیون گفت که این حدود 2 هفته بعد از وقایع بود که حماس ادعا کرده، و باز میگم این به عنوان خبر رسمی بی بی سی فکر کنم پخش شد تو همون برنامه، ولی خبرنگاری مطرح کرده که در حقیقت به گفته حماس قصدشون این بوده که کنترل کنن چه کسایی از این دیوار رد میشن و کنترل از دست دادن و ادهی وارد اسرائیل شدن که اینا نمیدونستن. پاسخ من به این ادعا همون موقع و هنوزم تکرار میکنم این بود که در هر صورت حماس در قدرت در غزه، با اینکه محاصره شده، با اینکه نماینده سازمان ملل کاملا درست میگه که این منطقه منطقه اشغالیه و در نتیجه مسئله دفاع از خود در رابطه با غزه بی ربط اسرائیل داره بی ربط صحبت میکنه، ولی در هر صورت در غزه حماس در قدرته و در نتیجه هر کسی هم که از مرز گذشته با اجازه بدون اجازه حماس، حماس بوده که مرز رو باز کرده، اون دیوار رو باز کرده و در نتیجه مسئوله. ولی فراموش نکنید که از جمله گروه هایی که گفته میشه در هر صورت خوب یا بد در این وقایع شرکت داشتن، جبهه خلق برای فلسطین و جبهه دفاع از برای خلق از PFLP and PDFLP، جبهه دموکراتیک دفاع از خلق برای فلسطین بودن. در نتیجه مسئله به این سادگی نیست که فقط مسلمان ها رفتن، مسلمان بودن غیره. در صورت تا اونجا که من میفهمم پیچیده تره قضیه از اسلامی بودن، و هم ابیشان و هم موشه مخوبر به درستی تاکید میکنن که این کوشش اسرائیل و ایالات متحده و متحدینش برای این که حماس رو یکی بکنن با القاعده یا اسلامیک استیت، دولت اسلامی یا غیره، بی ربطه. حماس اسلامیه ولی از یه ریشه دیگه میاد، کاملا متفاوتی. در نتیجه تاکید اول من اینه که ما همه رو در یک اسلام قرار ندیم. اینها متفاوتن، پایگاه های متفاوت دارن، نوع حرکتشون متفاوته و جاهای متفاوتی میرن. ولی اینی که بگیم جنبش های این جنبش ها آینده ای ندارن درسته. این جنبش ها در نهایت، نگاه کنید به حزب الله در بریتانیا و در چپ جهانی، کم نیستند کسانی که تایید میکنن، تشویق میکنن پیروزی حزب الله در 2006 رو. از 2006 به بعد حزب الله در قدرت بوده در لبنان، خصوصی سازی کرده، دولت بدترین سیاست های نئولیبرال لبنان مدافعش حزب الله بودن. اتفاقا برعکس جمهوری اسلامی و شاید حماس، خیلی هم شیکه. شما نگاه کنید به تظاهراتی که در بیروت میگذاره، خانم هایی که میرن، چون معلومه اصلا پایگاه طبقاتی حزب الله در لبنان زیرو رو شده در این 10-15 سال، کسایی که میرن تظاهراتش بیهجابن، پیرن باز پوشیدن، شیکن، موهاشون رو رنگ کردن، اصلا یه جامعه دیگه است. در نتیجه این درسته که ما بگیم امیدی به حماس نداشته باشید، امیدی به حزب الله نداشته باشید، در نهایت نظام سرمایه‌داری است که حاکم بر اینها، و به چپ هایی که با اینها متحد میشن هم باید این رو گفت.
ولی من فکر میکنم گاهی برای چپ ایران راحت شده که این سایه روشنها و تفاوتهای فاحش بین جریانهای اسلامی رو نبینه و همه رو بندازه تو یک سطل، سطل اسلام. درسته که هیچ کدومشون نباید امیدوار بود، درسته که پرمشون به نظام اقتصادی سرمایه خواهند انجامید کارشون، ولی ندیدن این تفاوت ها، تفاوت ما با ایالات متحده و بریتانیا و نمیدونم بقیه جامعه بین المللی رو محدود میکنه. بفرما سارای هست. مرسی یاسم اینجا کامبیز ببخشید. بفرما کام جان. بس مرسی. من فکر میکنم شاید کامبیز حالا امروز زیاد حالش خوب نیست. یک بحث خیلی خوبی داره راجع به این که الان گفتین که چرا این بلند شدن جنبش های اسلامی تو این چند دهه، چرا این اتفاق افتاده؟ کامبیز بحثش این، اگه درست فهمیده باشم من باش موافقم، و اون اینه که به دلیل اینکه برای قارت انباشت بدوی اون کشورهایی که میخوان بیان و برسن در کنار کشورهای متروپول مثل آمریکا و اروپا که اینا هم با جنگ هایی که توی کشورهای حاشیه ایجاد کردن غارت میکنن و اسلحه میفروشن، توی کشورهای جهان سوم که دارن سرمایه داریشون داره بیشتر پا میگیره، اونا هم احتیاج به یه ایدئولوژی دارن مثل فاشیزم در اروپا که خب بومیه دیگه، مسئله ما نژاد شاید نبوده ولی شاید مذهب بوده، و این مذهبیه که میتونه غارت کنه، امت اسلامی درست کنه، مثل اونا که روی ریسیزم نژاد پرستی مردم آلمان رو میخواستن متحد کنن، و اول با یه سرکوب خونین از مردم خود اون کشورها شروع میکنن در عربستان، در ایران، در همه کشورهای عربی، و بعد شروع میکنن به انباشت سرمایه از طریق غارت. اینی که ما بگیم این اسلامیه خیلی مهمه، مثل که بگیم فاشیزمه، خیلی مهمه که اتفاقا امفسس بذاریم اسلام چند تا ورژن نداره. اسلام یک ایدئولوژی ضد انسان، ضد حقوق بشر، در آینش این هست، در اصل آینش هم هست، میتونیم یه روزی راجبش بحث بذاریم. خیلی مهمه که ما بگیم اتفاقا ایدئولوژی اسلامی در مقابل ایدئولوژی سرمایه‌دارایی که ادعای دموکراسی و لیبرالیسم میکنن مثل آمریکا و اروپا، ولی نجات پرستن، ضد بشرن، مردم خودشونو دارن از بین میبرن، ما باید خط سوم داشته باشیم، خط و عقیده خودمونو داشته باشیم بر علیه این اسلامیستا و بر علیه جهان سرمایه‌داری که ادعا میکنه که حقوق بشریه، ولی خب فکر کنم مردم خودشونم مثلا توی آمریکا، من میدونم که افکار عمومی اینطوری که ما دنبال کردیم سالها ضد خود دولت آمریکاست، و میدونن که آمریکا حتی به مردم خودش هم دموکراسی نمیده، چه برسه به مردم جهان، و میدونن کشورهای جهان سوم و ایرونیا به نظر من به جز این سلطنت طلبا، هر وقت دولت آمریکا به هر کشوری که لشکرکشی کرده یا کمک مالی کرده اون کشور اصلا نابود شده، از هم پاشیده. یکی از ترسای ایرانیا برای اینکه جمهوری اسلامی رو یه مدتی میترسیدن برای این بود که خب عراق رو دارن میبینن، افغانستان رو دارن میبینن. اینه که من فکر میکنم اتفاقا مهمه که ما بگیم که مبارزه ما جنبه ضد اسلامی داره. حالا دوست دارم نظر دوستانم بشنویم. خیلی ممنون. دوستانی که میخوان وقت بگیرن لطف کنن دست بلند کنن. بفرما تو را به عزیز شمایی بفرما. سلام عرض میکنم خدمت دوستان، خسته نباشین رفیق یاسمن. یه چند تا نکته میخواستم بگم. ببینین مسئله اسرائیل رو اولا فراموش نکنیم. مسئله چیه؟ مسئله اینه که یه پروژه امپریالیستی از اوائل قرن بیستم، از 1920-21 این شروع میشه
برای ایجاد یه دولت استعماری در فلسطین. زاینیستا برخلاف این تبلیغاتی که میکنن بعد از هولوکاست نیست که ماجرای اسرائیل مطرح میشه، از 1920 امپریالیزم انگلیس در واقع این پروژه رو راه میندازه. حالا گفته میشه اون موقع وام میخواستن بعد از جنگ جهانی اول و راسچایلا چون این وامو بهش دادن اونم رضایت داد که این پروژه زاینیستی رو حمایت کنه ازش، به این معنا که تشویق کنن زاینیستا رو که بیان در فلسطین و یواش یواش اون منطقه رو بگیرن دست خودشون. پشتش بعد از به اصطلاح 30 سال این اسناد دولت انگلیس که در آمده نشون میده که یکی از اهداف انگلیسی ها در توافق با این در واقع این بوده که یه پایگاه نظامی طرفدار خودشون، طرفدار امپریالیسم به اصطلاح، در منطقه ایجاد کنن که جلو انقلاب عرب رو بگیرن. یعنی ماجرا صرفا از جنگ جهانی دوم شروع نمیشه، از 1920 این شروع شد. قبلا هم من به این اشاره کردم، اون موقع کومینترن در واقع این رو فهمیده بود و چندین به اصطلاح بیانیه و قطعنامه و سند و مقاله هست توی نشریه ایمپرکور بین الملل بین سالهای 21 تا 24 که همه این پروژه رو افشا کرده. پروژه‌ای که چجوری میخوان یه پادگان نظامی در خاورمیانه ایجاد کنن به کمک زاینیستا. درنچه دولت اسرائیل از اولش یه دولت استعماری تحت حمایت امپریالیزم جهانی. و اتفاقا برای اونایی که فکر میکنن امپریالیزم دیگه معنی نداره، همین ماندگاری این پدیده در این منطقه نشون میده که نخیر، امپریالیسم یه عنصر ثابت در مثلا روابط امپریالیستی در جهان، حمایت از همین اسرائیل دیگه 100 سال ادامه ده، از مثلا 48 به این طرف که حمایت از دولت اسرائیل، دولتی استعماری با رژیمی آپارتاید. خب علیه کیه؟ علیه مردم فلسطین. حالا مردم فلسطین رهبریشون هر کسی باشه، توهماتشون به رهبری خودشون هر چه مقدار باشه، این اصل رو نباید فراموش کنیم که کل چپ دنیا، کل نیروهای مترقی جهانی باید طرف فلسطینیا باشن علیه این دولت استعمارگر. هیچ چیزی نمیتونه این تساوی سازی رو ایجاد کنه که این ور حماس ارتجاعی، اون ور زاینیستا ارتجایی. نه، این دوتا ارتجایی با هم خیلی فرق داره. یکیش به اصطلاح در دل یه جنبش مردم استعمار زده است که میخوان آزاد شن از قید و بند استعمار، یه ورش دولت استعمارگره. نمیتونین تساوی برقرار کنین بین این دوتا. وظیفه ما هم اینجا الان نیست که بشینیم هی راجع به ارتجایی بودن حماس حرف بزنیم. بله، با آدم در به اصطلاح تحلیل‌های سیاسیش حق داره راجع به این نیروهای سیاسی مختلف نظر بده و غیره، ولی الانی که این جنگ دقیقاً امپریالیست داره به این بهانه که حماس جنایتکاره، ما حق داریم از اسرائیل دفاع کنیم، نباید ما تو این دام بیفتیم که حالا با تساوی سازی بین حماس و زایونیست بخوایم به اصطلاح جنایات اسرائیل رو روش پوشش بذاره. و این به نظر مسئله کلیدیه. این جریانات ایرانی که مثلا اومدن امضا دادن ما هم حماس رو محکوم میکنیم هم اسرائیل رو محکوم میکنیم، در واقع این یعنی داریم اسرائیل رو تایید میکنیم، هیچ معنی جز این نداره. این دولت استعماری رو داریم جنایاتش رو میخواییم به صلاح مخفی کنیم، جنایاتش رو میخواییم کم بهش بها بدیم. ما علیه این ماجرا باید بیستیم و همه جا هم این مبارزه رو دامن بزنیم. نکته دوم اینه که اصولا چرا حالا این رهبری‌های مذهبی عمده شدن. خب دلیل عمدهش به نظر من واضحه، دلیل شکست استالینیسم و شکست بورژوا ناسیونالیسم عربیه. جنبش بعثی که شکست خورد، جنبش استالینیستی که شکست خورد، این نیروهای فاندامنتالیست اسلامی
اومدن بالا. تو ایران ما همینطوره، توی مصر همینطوره، توی لبنان همینطوره. فاندامنتالیزم اسلامی ریشش در این شکست سیاسی این دوتا جریان عمده است که توی این منطقه نیروی عمده به سلام اپوزیسیون رو تشکیل میده و این نیرو از بین رفتن. امروزه واقعا چیزی ازشون باقی نمون. به همین خاطر بفهمید نکته ای که موشه گفت خیلی مهمه، این شعار دولت دموکراتیک فلسطین که هم یهودی ها هم مسلمان ها توش بتونن با هم زندگی کنن، بعد از تشکیل دولت اسرائیل یه معنی داشت. یعنی یه شرایطی بود اون موقع که خیلی از نیروهای داخل خود اسرائیل هم با این موافق بودن. این شعار اتفاقا شعار اولیه دولت دموکراتیک از دل خود جناح چپ حزب کارگر اسرائیل بیرون اومد. ولی امروزه دیگه بی‌معنا شده دیگه. امروزه واقعا شما بدون این که یه جنبش سوسیالیستی قوی در منطقه شکل بگیره و این دولت‌های عربی رو هم زیر سوال ببره، امکان رهایی مردم فلسطین هم نیست. فقط در چارچوبه یه انقلاب اجتماعی منطقه‌ای میشه مسئله فلسطین رو الان حل کرد. با این راه حل‌ها دیگه قابل حل نیست، با دولت دموکراتیک دیگه قابل حل نیست و این پروژه به اصطلاح معنیش از دست داده. که حالا سر این باید آدم بیشتر بحث بکنه، چون جریانی نیستش که زیاد بهش توجه شده باشه. ولی به هر حال به نظر من این بحثی است که ما سوسیالیستا باید انجام بدیم. نکته سوم هم که میخواستم بگم، حالا بحثشو باید جای دیگه مفصل تر بکنیم، همه چی رو به نظر من نمیشه به این پدیده انباشت اولیه ربط داد. ببین مثلا موقعی که یه هالی برتن مونوپولی آمریکایی که چینی اون موقع به اصطلاح سهامدار اصلیش بود، موقعی که میاد بعد از قتل و غارت عراق پروژه های ساختمانی و پروژه های ارتباطی و پروژه های شبکه های به اصطلاح زیر ساختی رو در عراق به عهده میگیره، به این دیگه نمیگن انباشت اولیه. یه شرکت مونوپولی بزرگ اومده حالا داره سرمایه گذاری میکنه اونجا، از جنگ به این دیگه نمیگه. این که یه عده مردم رو بیخانمان کردی، این انباشت اولیه نیست. انباشت اول موقع یه سرمایه دار مثلا یه فرض کنین کارخونه کفش سازی صنعتی بزرگ میاد با فروش کفشای ماشینیش دخل تمام تولید کنندگان مستقل کفش رو از بین میبره، این انباشت اولیه نیست، چون سرمایه اونجا نقدن هست، سرمایه داری که داره این بلا رو سر. این یه پدیده ایست که سرمایه داری هر روز میکنه، یه عده رو از وسایل تولیدشون میکنه ولی با سرمایه داره این کار میکنه. به این نمیشه گفت انباشت اولی. یه سری از به اصطلاح بومی ها، سرمایه دارای بومی، بله بعد از این جنگ و غارت ها یه سرمایه میتونن انباش کنن، ولی اینجا هم باید آدم با رقم و مقدار نشون بده. صرفا به خاطر اینکه پدیده رخ میده، آدم نمیتونه انگشت بذاره روی این بگه اینه تنها دلیل، به اصطلاح تنها راه حل بحران به اصطلاح سرمایه داری انباشت اولی است. این به نظر من ممکنه درست باشه، تا یه اندازه هم درسته، ولی مقداری که اینجا مهمه، یعنی چه مقدار از به اصطلاح سود سرمایه از این منابع میاد، چه مقدار از این که پروژه های بزرگی است که مونوپولیا بعد از این تخریب آورن. به نظر من این احتیاج به اصطلاح بررسی آماری داره. خیلی از کسایی که این تئوری رو دادن، مثل فرض کنید دیوید هاروی، هیچ به اصطلاح مدارک امپیریکی نشون ندادن برای اینکه توجیه کنن این بحث. همین من خواستم فقط این چند تا نکته بگم.
خیلی ممنون تراب عزیز. دوستانی که من فکر کنم داریم به پایان وقت نزدیک میشیم، من میخواستم صحبت کنم ولی تراب حرفای من رو گفت. در پاسخ به نوشته شهرزاد عزیز، من هم هر که ازم میپرسه میگم من از مردم فلسطین دفاع میکنم، هنوز که هنوزه نمیتونم چیزی فراتر از این بگم و طبیعی است، برای اینکه طبعا ما نمیخوایم بگیم از ارتجاع دفاع میکنیم. بهروز رضوانی، کوتاه وقتی هست شما بفرمایید تا بعد من یه نکته دیگه ای هم میخواستم پایان جلسه بگم. بفرما بهروز عزیز. بله. شما بفرما. خیلی ممنون که دوباره وقت میدید. مثل اینکه سوء تفاهم پیش اومده بود. فقط اول اینکه خیلی ممنون، شما روشنگری کردید، رفیق تراب هم روشنگری رو کرد. سوء تفاهم نشه، من هیچ توهمی به جمهوری اسلامی ندارم، مثل اینکه برای رفیقمون خانم محقق این سوء تفاهم پیش اومده بود. منتها ببینید، اینی که دشمن اصلی در خانه نشسته است، این چیز جدیدی نیست. این را صد و چند سال پیش کارل لیبکنشتن گفت و اون بورژوازیه درون کشوره و این بخشش هم مذهبیه. اما در ایران اگر یک عده میگن نه غزه نه لبنان جانم فدای ایران، خب این دسته ناآگاه، یک عده آگاه دیگه هم هستن که میگن از غزه، از فلسطین تا ایران همگام با زحمت کشان. این رو هم داریم. من اگر واقعیت خیابان به من میگه من در یک تظاهرات انتخاب نمی کنم کسی که کنار من هستش، مسلمان، مسیحی، یهودی، بودایی، هرچی، برای من تعیین کننده هدف اون اکسیونه، با چه برنامه اون اکسیون پیش میره. اینجا دیگه نمیشه گفت دشمن من دوست منه، نه، من به همچین چیزی اعتقاد ندارم. اما برای اینکه یک مسئله خیلی روشن بشه، ببینید در آلمان الان داره اتفاقات عجیبی میفته. چند روز پیش تعداد بیشماری از کشاورزان، دهقانان با بیشتر از 1000 تا تراکتور اومدن خیابونهای برلین رو گرفتن، اتوبانا رو گرفتن، چند روز دیگه هم در شهر اشتوتگارت هستن. سنتاً این جنبش برمیگرده به سوسیال دموکرات، ببخشید، سوسیال مسیحیا و دموکرات مسیحیا. جدیداً هم حزب راست افراطی دنبال این جریان هستش تا به قول معروف بهره ببره. خب یک دلیل دیگه‌ش هم اینه که چپ شرکت نکرده در این اکسیون‌ها. اگر دوستان سوسیالیست کمونیست ما در طی سال‌های پیش در این جنبش دخالتگری می‌کردند، وضعیت چیز دیگه‌ای می‌بود. الان دارن خوشبختانه دخالتگری می‌کنن و این جای امید داره. نمونه دیگه‌ش هم جنبش جمعه ها برای آینده است. الان می‌بینیم به چه فضاحتی رسیده. یکی از دلایل شکست این جنبش که میتوانست یک جنبش اجتماعی عظیم باشه، زیرا نسل جدید را همراه داشت، این بود که باز هم نیروهای مترقی سوسیالیست شرکت نکردن درش. یعنی من نمیتونم بگم چرا مسیحی ها اینجا هستن پس من نمیرم، نه، باید ببینم هدف اون برنامه چیه، هدف این اکسیون چیه. اون موقع من میتونم همینطور که کنار مسلمان، یهودی، مسیحی، بودایی، من حتی در خیابان کنار استالینیست و تروسکی و ماویست هم میستم، به شرط اینکه هدف مشخص باشه، بدونم برای چی رفتم اونجا. امیدوارم پس سوء تفاهم برطرف شده باشه. خیلی ممنون. خیلی ممنون از شما. تقریبا به پایان وقت رسیدیم. برای اطلاع سارای عزیز، من مفصل راجع به عدم محبوبیت حماس قبل از حمله 17 اکتبر مقاله نوشتم. برای ما لازم نیست درس بدی راجع به این. من مفصل نوشتم که نارضایتی از حماس دلیلش چی بود. ولی الان چه بخوایم چه نخوایم در کرانه باختری هم گویا محبوب شده. در هر صورت یک نکته که من فقط میخواستم در پایان مطرح بکنم اینه که این مسئله پیروزی اسلام و اسلام ارتجایی، بحث‌های زیادی در رابطهش وجود داره.
یکی از بحث هایی که الزاماً من 100% پاش نمیرم ولی فکر میکنم قابل مطالعه است و باید تأمل کرد روش، بحثیه که استفنی کرونین باز از دانشگاه آکسفورد مطرح میکنه، کسی که راجع به ایران خیلی کار کرده، راجع به قدرت رسیدن رضا شاه خیلی کار کرده در رابطه با کودتاها در ایران، کتاب نوشته غیره. بحثی که او داره اینه که بعد از دهه شروع دهه 80 و مخصوصا به خاطر نوعی که سرمایه‌داری جهانی داشت پیش می‌رفت، ارتجاع در سطح گسترده جهانی شد، به این معنا که در بریتانیا و ایالات متحده ریگان، تاچر پایه‌گذاران نئولیبرالیسم بودند و در کشورهای دیگه موازی این دیدگاه‌های راست گسترش پیدا کرد و نیروهای اسلامی هم تابع این روند راست و راستر شدند و ارتجاعی شدند. در صورت این هم نکته است که باید بهش توجهی داشت. او رفت میده این راستگرایی نیروهای از جمله جمهوری اسلامی رو، ولی این حرکت به راست، حرکت به اقتصاد راست و حرکت به سرمایه و بازار آزاد در جنبش های اسلامی رو، او اینها رو هم رفت میده به مرحله خاصی از نظام سرمایه‌داری و تقویت دیدگاه های امثال ریگان زچر که تأثیرش بر جامعه اروپایی روشن بود ولی فکر میکنم الان واضح‌تر شده که گسترشش در سطح جهان تا چه حد بوده. در هر صورت با تشکر از همه کسایی که تا این ساعت با ما بودند، نوار مثل همیشه پخش خواهد شد. خیلی ممنون از ادمین های عزیز و خصوصا جی به خاطر کارهای بیشمارش برای آماده کردن این برنامه و به امید دیدار شما هفته آینده اگه اشتباه نکنم. اجازه بدید خود من هم نگاه کنم که مطمئن بشم، اگر دوستان ادمین هم به من کمک کنن. فکر کنم مراد یاسمن جا من میتونم بگم. بفرما. آره ببخشید، من برای همین دستم بالا کردم، گفتم قبل از اینکه شما تموم کنید خبر جلسه بعدم به دوستان بدم که هفته بعد ما رفیقمون مراد فرهادپور رو داریم، یکی از متفکرهای چپ ایران بودن از قبل از انقلاب تا حالا و خیلی خوشحالیم که ایشون دعوت ما رو پذیرفتن. قراره برامون یه سری صحبت بذارن سر مفهوم خود دولت، تئوری‌های مختلفی که سر دولت هست. ما همونطوری که رفقا اطلاع دارن میخواستیم از خود مارکس شروع کنیم، نقد مارکس به دولت مدرن و در کنار این به اصولا به کل تئوری‌های معاصر سر مفهوم دولت هم بپردازیم و یکی از رفقایی که سر این مسئله خیلی کار کرده و با نظرات مکتبای مختلف هم تا اندازه زیادی آشناس همین رفیقمون مراده و امیدوارم دوستان شرکت کنن و امیدوارم بتونیم بحث خوبی داشته باشیم و امیدوارم بتونیم ایشون رو تشویق کنیم به اینکه یه سریال برامون سر این مسئله بذارن، نه فقط یه بحث. حالا این بحث اولشون رو خواهیم شنید و بستگی به واکنش ما و گفتگویی که خواهیم داشت مطمئنم ایشون هم تشویق خواهند شد که این بحث رو ادامه بده. بحث مهمیه چون به هر حال تئوری دولت یکی از جنبه‌هایی است که هنوز تو کل مارکسیسم هم آنچنان به صورت توافق سرش نیست و نظریات مختلفی سرش است. بنابراین خوبه که این بحث رو جدی بگیریم، بحث دولت. همین خواستم بگم فقط این جلسه بعدیمون چیه؟ 27 چهارشنبه هفته بعد. خیلی ممنون. میبخشی من توی هوایی شروعی ها پیدا نمی کردم تیتر رو. خیلی ممنون تو را بازید. و
من وبسایت هم گذاشتم، از اونجا میتونید لینک برنامه های آینده و بحث های دیگه که پیش خواهد اومد و کانال یوتیوب رو پیدا کنید. خیلی ممنون از همه رفقا، خسته نباشید و به امید دیدار هفته دیگه. علی عزیز خیلی ممنون، هم تماس رو گذاشتی و هم کانال یوتیوب رو. با تشکر از همگی، شب شما خوش.